سلام دوستان عزیز و همراهان همیشگی کانال هلس پلاس. به کانال خودتون خوش اومدین. امروز هم میخوایم به بررسی بعضی از موضوعات رایج در دوران بارداری بپردازیم. در این ویدیو میخوایم اطلاعاتی را از معتبرترین منابع بین المللی و جهانی در اختیار شما قرار بدیم تا بتونید با آگاهی و اطمینان بیشتری این دوران رو پشت سر بذارید. ما در هلس پلاس تلاش میکنیم تا با ارائه اطلاعات دقیق و بروز به شما کمک کنیم تا یک بارداری سالم و بدون دردسر رو تجربه بکنید. بارداری دوران بسیار شگفت انگیز و پر مخاطره‌ای در طول زندگی یک زن هستش که با تغییرات جسمی و روحی متعددی همراهه. این تغییرات به دلیل رشد جنین و تغییرات هورمونی در بدن زنان رخ میده. تغییرات جسمی مثل افزایش وزن در دوران بارداری. زنان به طور متوسط 11 تا 15 کیلوگرم وزن اضافه میکنن. این اضافه وزن به خاطر رشد جنین، جفت، کیسه آمونیتیک، مایع آمونیتیک، حجم خون و بافت سینه و رحم لازم هستش. در طول دوره بارداری به طور قابل توجهی رحم بزرگ میشه. این امر باعث ایجاد ناراحتی هایی مثل درد شکم، کمردرد و تکرر ادرار میشه. در دوران بارداری سینه ها هم بزرگتر و متورمتر میشن به دلیل افزایش سطح هورمون های استروژن و پروژسترون هستش. تهوع صبحگاهی یکی از شایع ترین علائم بارداریه که معمولاً در اوایل بارداری شروع میشه و تا 3 ماهه دوم ادامه داره. در دوران بارداری خستگی بسیار رایجه. این به دلیل افزایش سطح هورمون‌ها و تغییراتی هستش که در حجم خون و نیازهای تغذیه جنین رخ میده. سوزش معده به دلیل افزایش فشار رحم روی معده هستش. به دلیل تغییرات هورمونی و کند شدن حرکت غذا در روده بزرگ یبوست ایجاد میشه و همچنین به دلیل افزایش وزن، کشش رباط‌ها و تغییرات در وزن بدن اکثر خانم‌ها در دوران بارداری دچار کمردرد میشن. تورم هم به دلیل حبس شدن مایعات در بدن ایجاد میشه. این تورم معمولاً در پاها، مچ پا و انگشتان دست و پا رخ میده. تغییرات متعددی رو میتونیم روی پوستمون در دوران بارداری مشاهده بکنیم. از جمله خطوط تیره، لکه‌های قهوه‌ای و خارش هستش. علاوه بر تغییرات جسمی که در بدن زنان باردار رخ میده، یک سری هم تغییرات روحی در اونها ایجاد میشه. نوسانات خلقی به دلیل تغییرات هورمونی بسیار شایع هستش. زنان باردار ممکنه احساس شادی، غم، اضطراب، تحریک پذیری یا خستگی بکنن. به دلیل نگرانی‌های مربوط به بارداری و زایمان و مراقبت از نوزاد، اضطراب مورد طبیعی هستش که در اکثر زنان دیده میشه. افسردگی به دلیل تغییرات هورمونی، کمبود خواب و استرس ایجاد میشه. به دلیل ناراحتی‌های جسمی یا تغییرات هورمونی مشکلات خواب رو هم در این دوران زنان باردار تجربه میکنن. و همچنین این تغییرات هورمونی خستگی‌ها باعث کاهش میل جنسی هم خواهد شد. مهم اینه که به خاطر داشته باشید هر زنی بارداری متفاوتی رو تجربه میکنه. بعضی از زنها ممکنه این علائم رو خفیف تجربه بکنن، بعضی ممکنه این علائم رو در خودشون شدیدتر حس بکنن. اگه هنوزم ویدیو منو لایک نکردی، همین الان لایک کن، اون دکمه سابسکرایب هم بزن، اون زنگوله رو هم فعال کن تا از ویدیوهای جدید من در حوزه سلامت باخبر بشی. تغذیه و ورزش در دوران بارداری برای حفظ سلامتی شما و جنینتون ضروریه. شما باید به میزان کافی کالری، پروتئین، ویتامین و مواد معدنی دریافت بکنید.
میوه ها، سبزیجات، غلات در رژیم خودتون حتما داشته باشید، چون این غذاها سرشار از ویتامین ها، مواد معدنی و فیبرن که برای سلامتی شما و همچنین جنینتون ضروری هستش. از مصرف غذاهای فراوری شده، پرچرب و پرشکر هم جدا خودداری بکنید. کالری، چربی و سدیم زیاد باعث میشه که سلامتی خود شما و جنینتون به خطر بیفته. منابع خوب چربی‌های سالم رو در رژیم غذاییتون داشته باشید، مثل آجیل، دانه، روغن زیتون، آووکادو. از مصرف الکل و دخانیات هم خودداری بکنید. به اندازه کافی آب بنوشید. آب به شما کمک میکنه تا بدنتون هیدراته بمونه و از یبوست جلوگیری کنه. ورزش منظم در دوران بارداری برای سلامتی جنین شما نیاز هستش. برای تعادل نگه داشتن وزن بدن خودتون، بهبود خلق و خو و کاهش خطر ابتلا به بعضی از عوارض بارداری مثل دیابت بارداری بسیار کمک میکنه. اگر قبل از بارداری ورزش میکردید، با تایید پزشک خودتون به ورزش ادامه بدید. اما اگه قبلا ورزش نمی کردید، میتونید با پیاده روی یا شنا با شدت کم شروع بکنید. 30 دقیقه ورزش متوسط در اکثر روزهای هفته رو هدف خودتون قرار بدید. از فعالیت هایی که خطر سقوط یا ضربه به شکم شما رو دارن خودداری بکنید. آزمایش ها و مراقبت های دوران بارداری رو جدی بگیرید. مراقبت های دوران بارداری شامل ویزیت های منظم، پزشکتون یا ماما برای سلامتی شما و جنینتون لازم و ضروریه. توی ویزیت هایی که شما انجام میدین توسط پزشک یا ماما آزمایش هایی رو برای غربالگری و پیشبینی مشکلات احتمالی و نظارت بر رشد سلامت جنین رو انجام میده. آزمایش خون برای بررسی سطح هورمون‌های بارداری، گلبول‌های قرمز، نوع خون، سطح قند خون و سایر عوامل انجام میشه. آزمایش‌های ادرار برای بررسی پروتئین، گلوکوز و عفونت انجام میشه. سونوگرافی از امواج صوتی برای ایجاد تصویری از جنین رحم استفاده میشه. سونوگرافی میتونه برای تعیین سن بارداری، بررسی رشد جنین، بررسی ضربان قلب جنین و بررسی ناهنجاری‌های احتمالی استفاده بشه. غربالگری ژنتیکی برای تعیین خطر ابتلا به بعضی از اختلالات ژنتیکی مثل سندرم داون انجام میشه. غربالگری ژنتیکی معمولاً با آزمایش خون یا همراه با سونوگرافی انجام میشه. آزمایش بعدی که شما باید در دوران بارداری اون رو انجام بدین، آزمایش آمنیو سنتز هستش. آمنیو سنتز یک روش تهاجمیه که در اون از یک سوزن برای برداشتن مقدار کمی از مایع کیسه اطراف جنین استفاده میشه که حاوی سلول هاییه که میتونه برای شناسایی اختلالات ژنتیکی استفاده کرد. نمونه گیری از پرزهای جفتی که از بافت جفت نمونه برداری میشه که این بافت جفت حاوی سلول هایی هستش که برای آزمایش اختلالات ژنتیکی مورد استفاده قرار میگیره. مراقبت هایی که در دوران بارداری باید انجام بدین: معاینات لگن، معاینات شکم، آزمایش فشار خون، آزمایش وزن هستش. در معاینات لگنی ماما یا پزشک دهانه رحم و واژن شما رو معاینه میکنه و اندازه و موقعیت رحم شما رو بررسی میکنه. در معاینات شکمی برای احساس رشد جنین و ضربان قلب جنین هستش. آزمایشات فشار خون برای بررسی فشار خون شما هستش. آزمایشات وزن هم برای بررسی وزن شما در دوران بارداری انجام میشه. افزایش وزن بیش از حد منجر به دیابت بارداری و زایمان سخت خواهد شد. بعد از دوران بارداری شما به فرایند زایمان نزدیک میشین. زایمان فرایند طبیعی هستش که در اون جنین از رحم مادر خارج میشه
که معمولاً به 2 صورت طبیعی و سزارین انجام میشه. زایمان طبیعی زایمانی هستش که بدون استفاده از جراحی انجام میشه که میتونه به صورت واژینال یا استفاده از ابزارهایی مثل وکیوم انجام بشه. مزایای زایمان طبیعی: بهبود سریعتر مادر بعد از زایمان که معمولاً زودتر از سزارین بهبود پیدا میکنه، کاهش خطر عفونت هستش، کاهش خطر لخته شدن خون، پیوند زودتر مادر و نوزاد. معایب زایمان طبیعی: درد زایمان طبیعی بسیار دردناکه. در زایمان طبیعی احتمال پارگی واژن وجود داره. زایمان طولانی هستش، یعنی میتونه چندین ساعت به طول بکشه. در سزارین نوعی زایمان هستش که با ایجاد برش در شکم و رحم مادر نوزاد خارج میشه. اگر جنین در وضعیت بریچ یا سرپایین یا عرضی باشه ممکنه سزارین انجام بشه، یا ممکن هستش شما با پدیده جفت چسبنده مواجه بشین و پزشک شما تشخیص بده که زایمان شما سزارین انجام بشه. مزایای سزارین: بدون درد هستش چون مادر در حین عمل بی‌حس میشه، سریعتر از زایمان طبیعی هستش و کاهش خطر پارگی. معایبی که وجود داره: مادر بعد از سزارین روند بهبود دیرتری رو تجربه میکنه. سزارین خطر عفونت رو افزایش میده. در سزارین احتمال خطر لخته شدن خون هم وجود داره. در این ویدیو به مراقبت‌های دوران بارداری، تغییرات روحی و جسمی و همچنین انواع زایمان‌هایی که میتونید تجربه بکنید، مزایا و معایب اونها اشاره کردیم. اگه میخواهید به مراقبت‌های بعد از زایمان، مراقبت‌های از نوزاد، نحوه خواب نوزاد، تعویض پوشک، حمام کردن و مراقبت‌های عاطفی اطلاعاتی رو به دست بیارید، میتونید ویدیوهای بعدی ما رو هم ببینید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده با دوستان و خانواده خودتون به اشتراک بذارید. مواظب خودتون و اطرافیانتون باشین. خدا نگهدارتون.